سلام و به این بررسی عمیق خوش اومدید. سلام به شما و شنوندگان. امروز یه نگاهی میندازیم به یه بحث خیلی جنجالی از کتاب منشأ آدم نوشته سید محمد حسینی. بله، به خصوص فصل 5 که ایده‌های عجیبی درباره علم و انسان داره. منبع ما هم یه گفتگوی با خود نویسنده است. میخوایم ببینیم این تعاریف غیر معمول از علم و انسان یعنی چی و به کجا میرسن. دقیقاً. هدف اینه که این دیدگاه‌ها رو باز کنیم و شما رو هم درگیر این بحث کنیم. پس بیایید شروع کنیم. خب، اولین چیزی که واقعاً تکون دهنده است تعریف نویسنده از خود علمه. آره، کاملا برخلاف تصور عمومی. میگه علم اون چیزی نیست که ما یاد میگیریم تو مدرسه و دانشگاه و اینا. میگه علم آمدنیه، یعنی ذاتیه، به سراغ آدم میاد. بعد اون چیزی که ما یاد میگیریم چیه پس؟ نویسنده به اون میگه سواد. سواد؟ بله، میگه سواد فقط به درد کسب درآمد و زندگی روزمره و این چیزا میخوره. ربطی به اون علم واقعی و اصلی نداره. عجب، خیلی جالبه. و برای اینکه این فرق رو توضیح بده مثالم میزنه. چه مثالی؟ مثلا میگه فرض کنید یه نوزاد از همون اول توی یه چاه بزرگ بشه. خب میگه اون نوزاد هم میتونه عالم بشه، چون علم به سراغش میاد. نیازی به معلم و کتاب نداره لزوما. یعنی علم همینجوری میرسه بهش تو چاه؟ از دید نویسنده بله. یا مثلا زنبور عسل و مورچه رو مثال میزنه. آها، که کارشون رو بلدن از اول. دقیقاً. میگه اینا دانش لازم برای زندگیشون رو دارن، ذاتیه، غریزیه، کسی یادشون نداده. پس این دانش تکامل پیدا نمیکنه. نه دیگه، غریزه. نویسنده اینجا بین علم و غریزه هم یه فرقی میذاره. چه فرقی؟ ببینید، میگه غریزه یه جور علم حیوانیه، محدوده، باعث تکامل نمیشه. حیوان با همون غریزش زندگی میکنه و تموم. خب اما علم انسانی فرق داره. میگه این علم باید تو سن بلوغ به انسان وارد بشه. وارد بشه؟ بله، و همین باعث تکامل انسانه. اگه این علم وارد نشه فرد انسان نیست. پس چیه اینجا به اون مفهوم بحث برانگیز میرسیم؟ دقیقاً، انسان نما. انسان نما یعنی چی؟ ظاهرش انسانه ولی بله، نویسنده معتقده موجوداتی هستن شبیه انسان اما در واقع حیوانن و نکته کلیدیش اینجاست. کجاست؟ میگه این انسان نماها درست مثل حیوانات با 4 عامل اصلی کنترل و تربیت میشن. 4 عامل؟ آره، خور یعنی غذا و مسائل اقتصادی، خواب یعنی مسکن و جای استراحت، خشم یعنی استفاده از ترس و عصبانیت و شهوت یعنی امیال جنسی و چیزای مشابه. خور، خواب، خشم، شهوت. بله، میگه اینا همون ابزارهایی هستن که مثلا تو سیرک برای تربیت حیوانات استفاده میشه. خب تا اینجا تعاریفش بود، ولی یه جای کار خیلی جنجالی میشه نه؟ آره، دقیقاً همینجاست. نویسنده ادعا میکنه اگه بشه یه نفر رو آزادانه کنترل کرد. آزادانه یعنی بدون شکنجه و زندان و اینا؟ بله، اگه بشه کسی رو فقط با کنترل همین 4 عامل یعنی خور و خواب و خشم و شهوت مدیریت کرد، اون فرد از دید نویسنده انسان نماست. و بعد از این یه نتیجه گیری خیلی بزرگ میکنه. بله، یه نتیجه گیری خیلی تکان دهنده. میگه پس حکومت‌ها که اقتصاد و مسکن یعنی خور و خواب رو کنترل میکنن و رهبران دینی که با ترس از جهنم و امید به بهشت یعنی خشم و شهوت کار میکنن، در واقع دارن حدود 7 میلیارد انسان نما رو در کل دنیا تربیت و کنترل میکنن. 7 میلیارد یعنی تقریبا همه مردم؟ از دید نویسنده بله. حتی ادعا میکنه سیاست و دین عملاً با هم همکاری میکنن تا مردم رو تو همین وضعیت انسان نمایی یا به قول خودش حیوانیت نگه دارن. این دیگه خیلی ادعای بزرگه. قطعاً، و لازمه دوباره تأکید کنیم ما فقط داریم دیدگاه نویسنده رو که تو این منبع اومده برای شما نقل میکنیم. درسته، هدف ما قضاوت نیست، فقط بازگو کردن این ایده هاست. دقیقاً. خب پس دیدیم که این متن چطور تعاریف خیلی پایه‌ای ما رو به چالش میکشه. علم، دانش، حتی خود انسان بودن. بله، تفکیک بین علم ذاتی آمدنی و سواد اکتسابی آموختنی، مفهوم انسان نما و اون 4 ابزار کنترل: خور، خواب، خشم، شهوت. همشون ایده هایی هستن که آدم رو به فکر فرو میبرن، چه موافق باشیم چه مخالف. دقیقاً. بررسیشون باعث میشه پیش‌فرض‌های خودمون رو یه بازنگری بکنیم و خب کلی سوال جدید هم ایجاد میکنه. مثلا اینکه آیا واقعا همچین علمی وجود داره که ذاتی باشه و به ما وارد بشه مستقل از یادگیری؟ و اون معیارهای تشخیص انسان نما. آره،
آیا این معیارها میتونن روشنگر باشن یا خودشون خطرناکن؟ میتونن ابزاری بشن برای قضاوت و برچسب زدن به آدما؟ سوالات مهمیه و میرسیم به نکته پایانی برای فکر کردن شما شنوندگان عزیز. بفرمید. فقط اگه فرض کنیم دیدگاه نویسنده درست باشه و علم واقعی، ذاتی و آمدنی باشه، خب اون وقت چطور میتونیم به قول خود نویسنده در مغز خودمون رو باز کنیم تا اون علم واقعی وارد بشه، به جای اینکه فقط به سواد اکتسابی تکیه کنیم؟ این سوالیه که فکر میکنم این متن برای هممون باقی میگذاره. دقیقاً. ممنون از همراهی شما در این بررسی عمیق. ممنون از شما.